آیا میدونستید با نگاه کردن و لمس جایی که درد میکنه میتونید علت درد مچ پاتون رو پیدا کنید و من برای هر علت درمانهای ساده رو بهتون آموزش میدم. خیلی خوش اومدید. دکتر نیما هستم، پزشک عمومی، و در این کانال نتایج تجربه ها و مطالعات خودم رو به صورت ویدیوهای آموزشی باهاتون به اشتراک میذارم. مچ پا یک مفصله که بسیار پرکاربرد و پر استفاده است و در اون عناصر زیادی وجود داره که میتونن آسیب ببینن و دردناک بشن. نقطه ای که شما بیشترین احساس درد رو دارید نقطه ایه که آسیب دیدگی وجود داره و باید با توجه به اون آسیب دیدگی درمان درست رو انتخاب کرد. بریم سراغ اولین مورد و شایع ترین علت درد مچ پا. این درد در ناحیه قوزک خارجی یا بیرونی مچ پا ایجاد میشه و ناشی از پیچش ها و پیچ‌خوردگی های مچ پاست. پیچ خوردن مچ پا به سمت خارج باعث کشیدگی یا پارگی در رباط‌های خارجی مچ پا میشه. علاوه بر درد، تورم و کبودی هم ممکنه در ناحیه وجود داشته باشه که کبودی بیشتر نشون دهنده پارگی رباطه تا کشیدگی. درمان این مشکل بستگی به شدت آسیب داره. اگر شدت آسیب کم باشه، بستن مچ پا، استراحت دادن به مچ پا و گذاشتن کمپرس سرد و قرار دادن مچ پا بالاتر از سطح قلب جزء درمانهای اولیه است و ممکنه بعد از اون به فیزیوتراپی هم نیاز داشته باشید. برای کم کردن درد، تورم و التهاب میتونید از داروهای ضد التهاب مثل ایبوپروفن یا ناپروکسن هم استفاده کنید. اما اگر شدت آسیب زیاد باشه، نیاز به گچ گرفتن یا آتل گرفتن هم ممکنه وجود داشته باشه. این آسیب تقریبا هیچ وقت به جراحی احتیاج نداره مگر اینکه همراه با شکستگی باشه. خیلی دقت کنید، اگر این آسیب سطحی گرفته بشه و درمانش کامل انجام نشه باعث کهنه شدن آسیب میشه و اگر آسیب کهنه بشه باعث مزمن شدن درد و پیچ خوردگی های مکرر در مچ پا میشه که خیلی ها با این مشکل به ما مراجعه میکنن. پیچ خوردگی های مکرر پا هم میتونه منجر به آرتروز مچ پا بشه که در ادامه بیشتر راجبش صحبت میکنیم. اگر این حالت براتون پیش اومد، برای اینکه کامل خوب بشید باید بیشتر استراحت کنید و تمرینات ویژه مچ پا رو انجام بدید یا به فیزیوتراپی برید. علت دوم درد مچ پا در همین ناحیه وقتیه که پیچ خوردن پا موجب شکستن استخوان فیبولا هم بشه. در این حالت اگر قوزک خارجی یا بیرونی پا رو لمس کنید و با انگشت فشار بدید، درد شدیدی رو حس خواهید کرد. عکس برداری ایکس ری برای تشخیص شکستگی استخوان الزامیه و درمانش هم گچگیری یا اگر لازم باشه جراحیه. درد در مچ پا میتونه در ناحیه قوزک داخلی هم ایجاد بشه که علتش پیچ خوردن مچ پا به سمت داخله. این مدل از پیچیدن مچ پا میتونه باعث کشیدگی یا پارگی رباط‌های سمت داخل مچ بشه. درمانش مثل درمان کشیدگی رباط‌های خارجیه و نیاز به جراحی نداره مگر اینکه همراه با شکستگی باشه. اگر بعد از یک پیچ خوردگی مچ دچار درد ثابت و پایدار در قسمت میانی ساق شدید، نشون دهنده آسیب به سندسموزه که نشون میده آسیب جدی و شدیده. سندسموز یک بافت قویه که دو استخوان ساق رو به هم متصل میکنه و پاره شدنش باعث کاهش پایداری مچ پا میشه. متاسفانه برای درمان این آسیب نیاز به زمان زیادی هست. ممکنه با گچ گرفتن و فیزیوتراپی بهبود حاصل بشه، اما در اکثر مواقع نیاز به جراحی داره. یک نوع دیگه ای از درد ممکنه در جلوی مچ پا وجود داشته باشه که برخلاف مدل قبلی حاد نیست، مزمنه و به دنبال یک پیچ خوردگی هم نیست. تقریبا همیشه علت این درد وجود استخوانچه های اضافه در جلوی مچ پاست. این استخوانچه های اضافه در طول سالها تشکیل میشن و علت تشکیلش آسیب های مکرر در گذشته یا استفاده زیاد و سنگین از مچ پاست.
معمولاً خم کردن و بالا آوردن مچ پا در این حالت سخت و دردناکه و معمولاً هم به اندازه اون یکی مچ پاتون که سالم هست نمیتونید مچ پاتون رو بالا بیارید. اگر این مشکل درمان نشه میتونه منجر به آرتروز در آینده بشه. راه درمان این مشکل انجام تمرینات کششی و نرمش، فیزیوتراپی و اگر جواب نداد تزریق در ناحیه است که اگر این هم جواب نداد لازم هست که جراحی انجام بشه و استخوانچه‌های اضافه برداشته بشه. یک علت دیگه برای درد در ناحیه قوزک خارجی، مخصوصا دردی که پشت قوزک احساس میشه، درد ناشی از التهاب تاندونه. تاندون عضله پرونئال از پشت قوزک خارجی دور میزنه و به سمت پا حرکت میکنه و در کسانی که شکل مچ پای طبیعی ندارن، یعنی افرادی که قوس کف پاشون صاف هست یا قوس کف پاشون زیاد هست، این درد ممکنه ایجاد بشه. اشکالات در شکل قوس کف پا باعث میشه مچ پا شکل ایدئال نداشته باشه و به سمت خارج یا به سمت داخل خمیده باشه که باعث کشش یا فشار اومدن روی تاندون ها میشه و میتونه باعث درد تاندون بشه. درمان شامل توقف یا کم کردن تمام فعالیت هایی میشه که باعث ایجاد درد میشه، به اضافه اینکه باید شکل و زاویه مچ پاتون رو با استفاده از کفی های مخصوص یا کفش های مخصوص اصلاح بکنید و با انجام تمرینات مخصوص عضلات اطراف مچ پاتون رو تقویت کنید. درد در ناحیه پشت قوزک داخلی هم به خاطر التهاب تاندون های این ناحیه است. از این ناحیه دو تاندون عبور میکنه و به سمت پا حرکت میکنه که وزن زیاد در کنار وجود شکل نادرست و زاویه نادرست مچ پا میتونه باعث التهاب و درد این تاندون ها بشه. مثل مورد قبل، درمان شامل توقف یا کاهش تمام فعالیت هایی که باعث درد میشه، استفاده از کفی یا کفشی که زاویه مچ پا رو به حالت ایدئال نزدیک بکنه و انجام تمرینات و فیزیوتراپی برای تقویت عضلات و تاندون‌های اطراف مچ. یکی دیگه از علت‌های درد جلوی مچ پا التهاب تاندون تیبیال قدامیه. به راحتی میتونید این تاندون رو لمس بکنید. اگر یک مقدار مچ پاتون رو به سمت بالا بیارید، این تاندون کاملا هم قابل لمس کردنه و بعضاً قابل دیدن هم هست. علت دردناک شدن این ناحیه تقریبا همیشه استفاده از کفش هایی که تنگه و روی تاندون فشار میاره. درمان شامل توقف و کاهش تمام فعالیت هایی که باعث درد میشه، استفاده نکردن از کفش هایی که تنگه و روی تاندون فشار میاره و استفاده کردن از قرص های ضد التهاب تا وقتی که درد از بین بره. یکی دیگه از علت های درد جلوی مچ پا، به خصوص اگر دونده هستید، شکستگی استخوان ناویکولاره. درمان این شکستگی بسیار مهمه و متاسفانه سخت هم هست چون به زمان زیادی احتیاج داره. برای تشخیص این شکستگی لازم هست که حتما عکس رادیوگرافی گرفته بشه. برای درمان ضروری هست که هر فعالیتی که ایجاد درد میکنه رو متوقف کنید و نیاز به گچ گرفتن به مدت حداقل 6 هفته داره و در بعضی مواقع نیاز به جراحی داره. قبل از اینکه بریم سراغ موارد بعدی و در مورد آرتروز مچ پا صحبت بکنیم، میخوام ازتون خواهش کنم تجربیاتتون رو حتما با بقیه به اشتراک بذارید در بخش کامنت ها و سوالاتتون رو حتما بپرسید. تا جایی که بتونم سوالات رو میخونم، بهشون پاسخ میدم و اگر درباره یکی از این مشکلاتی که گفتم کامنت های بیشتری از بقیه بیاد، در مورد اون مشکل ویدیو میسازم و درمانهای کاملتر و مفصلتر رو توضیح میدم. یکی از مهمترین و شایع‌ترین دردهای مچ پا، دردهای عمیق در ناحیه مچه. این درد عمیق میتونه نشون دهنده آسیب به غضروف استخوان تالوس باشه. تالوس یک استخوان بسیار مهمه که با ساق مفصل میشه و تمام وزن بدن از طریق این استخوان به مچ پا و پا
منتقل میشه. با توجه به ناحیه‌ای از غضروف تالوس که آسیب دیده، این درد عمیق مچ پا میتونه در قسمت‌های داخلی تر یا خارجی تر حس بشه. علت این آسیب تحمیل فشار زیاد به مچ پاست، مثل کسایی که وزن زیادی دارن یا پریدن یا دویدن زیادی انجام میدن یا کسانی که دچار پیچش‌های مکرر مچ پا در گذشته شدن. پیچ خوردن مکرر مچ پا در کسانی ایجاد میشه که در گذشته یک پیچ خوردگی شدید داشتن و پروسه درمانی رو به صورت کامل به اتمام نرسوندن. این آسیب دیدگی اگر درست و خوب درمان نشه پیشرفت میکنه و باعث آرتروز مچ پا میشه. خبر بعد این که این آسیب دیدگی بسیار دیر خوب میشه. درمان شامل گچ گرفتن بدون وزن گذاری روی مچ پا برای 6 هفته است و بعد از اون مراقبت، فیزیوتراپی و صبوری برای 6 ماه یا بیشتر. گاهی حتی این هم کافی نیست و درمان رخ نمیده و نیاز به مداخله و کمک جراحی وجود داره. دردهای پشت مچ پا یا به خاطر التهاب‌های تاندونی هستند یا به خاطر وجود استخوانچه‌های اضافه. در پشت پا ما تاندون آشیل رو داریم که میتونه ملتهب و دردناک بشه، به خصوص در کسانی مثل دونده ها. این درد میتونه هم در ناحیه پاشنه حس بشه، هم در ناحیه بالاتر از پاشنه، حدود 2 تا 6 سانتی متر بالاتر. درمان این مورد توقف یا کاهش حرکاتیه که باعث درد میشه، استفاده از داروهای ضد التهاب و فیزیوتراپی و دقت کنید که به هیچ وجه در ناحیه تاندون آشیل نباید تزریق انجام بشه، چون این تزریق باعث ضعیف شدن تاندون آشیل و در نهایت پارگی اون میشه. اما اگر درد به خاطر استخوانچه‌های اضافه باشه، وقتی که مچ پاتون رو به سمت پایین خم میکنید احساس درد بیشتر میشه. تو این موارد هم باید حرکاتی که باعث ایجاد درد میشه رو محدود بکنید، از داروهای ضد التهاب استفاده کنید. فیزیوتراپی میتونه کمک کنه، اما اگر اینها کمک نکرد میتونید در ناحیه تزریقات انجام بدید. اگر این هم کمک نکرد، با جراحی پزشک میتونه وارد ناحیه بشه و استخوانچه‌های اضافه رو برداره. امیدوارم که بهتون کمک کرده باشم. مرسی تا آخر ویدیو با من همراه بودید. به اشتراک گذاری فراموش نشه و ویدیوهای دیگه این بغل هست که میتونید اونها رو هم نگاه کنید.